میخوام همه تلاشمو بکنم دنیا صاحب زمانی بشه. صاحب الزمان جانا جانا مهدی زهرا یا مولانا مهدی زهرا متا ترانا مهدی زهرا جانا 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 دلخوشی دنیای من میدونی که چقدر دوست دارم ای آقای من. قصه ها بی معنی میشه یعنی میای میبینمت یعنی میشه یعنی میای میبینمت یعنی میشه. فرمانده سلام ای مهربون تر از مادر و بابام کاری کن که بازم به چشمت بیام. تو لشکر سید علی سرباز شمام منتظرت بودم منتظرت هستم آقای مهربون دستاتو بذار توی دستم. 1 ساله که با توی عهدی رو بستم پای تموم قول و قرارم هستم. منتظرت بودم منتظرت هستم آقای مهربون دستاتو بذار توی دستم. 1 ساله که با توی عهدی رو بستم پای تموم قول و قرارم هستم. فرمانده سلام ای مهربون تر از مادر و بابام کاری کن که بازم به چشمت بیام. تو لشکر سید علی سرباز شمام سربازتم
دیدی دنیا رو برات به هم زدم، من سربازتم، مثل شیخ احمد کافی فقط از تو دم زدم، من سربازتم، مثل میرزا کوچیک با نهضت دلم زدم، من سربازتم، یه نگام بکن از اون نگاهی که به حاج قاسم کردی، من سربازتم، اینقدر برات دعا کردم و میکنم که زود برگردی، من سربازتم، کلنا فداک یا فرمانده جانم، فرمانده جانم مهدی، فرمانده سلام، ای مهربون تر از مادر و بابام، کاری کن که بازم به چشمت بیام، تو لشکر سید علی سرباز شمام، قول میدم برات یار باشم، قول میدم یه عمار باشم، قول میدم مثل آرمان علی وردی من پای کار باشم، قول میدم مثل حاج قاسم یه جان فدا بشم، قول میدم مثل سربازای گمنام توی دل تو جا بشم، مثل حاج همت منم محبوب خدا بشم، میخوام همه تلاشمو بکنم دنیا صاحب از زمانی بشه، اینقدر اسم تو صدا میزنم تا اسمت یه روز جهانی بشه، سلام فرمانده